اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. کدک شارت ویدیو در خدمت شما حاضر خدمت هستم. امیدوارم که مفید ثابت شونه. امروز بحث منی درباره حسد، اونهایی که در حسد مبتلا میشه علت چی، فکتورز چی یا ریزن چی است. دمنی روایات که توغمنی یا دمنی علم اخلاق که توغمنی 5 فکتورز را بیان کرده. یک، عداوت و دشمنی. اگر تو کدگو که دشمن باشی از هر طریق، از هر علت تو دشمنی که دو اختیار کنی هستی است در حسد مبتلا میشی. یک. دو، کبر و عجب. انسانی متکبر و انسانی که خود همیشه کلان خیال مونه یه هم در حسد مبتلا میشنه. سه، مال و دولت. سیالداری ها از خاطرم زی مال و دولت پیدا میشه. سیالداری یعنی خود یمی حسد. او چرا قسم مال داره ما چرا قسم ندارم. ای سه. چار، جاه طلبی. یک انسانی جاه طلب، یک انسانی که همیشه لیدری میخواه، یک انسانی که همیشه میخواه مادمنی معاشره نامی از ما